سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. سرگذشت امروز از طرف دوست عزیزمون مناجون برامون ارسال شده. مناجون برامون تعریف میکنن که در یه خانواده شلوغ 10 نفره به دنیا اومدن. میگن که ما 5 تا خواهر بودیم و 3 تا برادر. مادر من 3 تا دختر به دنیا آورده بود و 3 تا پسر که بعد از اونا در آخر من به دنیا اومدم. پدر و مادر من وضع و اوضاع متوسطی داشتن، ولی به گفته خودشون از وقتی که من به دنیا آمده بودم پا قدمم خوب بود و وضع مالیشون خیلی بهتر شده بود. پدر من تو محله خودمون یه مغازه خاربار فروشی داشت کنار خونه خودمون. اون زمان که من خیلی کوچیک بودم 2 تا از خواهرام ازدواج کرده بودن و خواهر سومم زمانی که من 9 ساله بودم ازدواج کرد. گذشت تا اینکه من 11-12 ساله بودم که برای خواهر قبل از منم خواستگار اومد. خواهر من و پسر خالم خیلی همدیگر رو دوست داشتن، ولی مادرم اصلا دوست نداشت که با اقوام خودش وصلت کنه. به خاطر همین اجازه نداد. سال 80 بود که یه خواستگار برای خواهرم اومد که فقط چون تیپش به روز بود خواهرم خوشش اومد و قبول کرد. مثلا به اون زمان که خیلی جوونا به مد و تیپ اهمیت نمیدادن، این پسر اهمیت میداد و تیپش رو مد و بروز بود. خواهرم با اون آقا نامزد شدن. اون آقا توی کارگاه رنگریزی کار میکرد. یه مدت که گذشت و دیگه 7-8 ماه گذشته بود، گرد و داری میومد و با خواهرم میرفتن که یه دوری بزنن. اون موقع چون از سر کار می اومد و نمی رفت خونه که رخت و لباساشو عوض کنه، با همون لباسای کارش که رنگ زده شده بود می اومد دنبال خواهرم. پدر منم چون خیلی اهمیت میداد که دامادش اهل کار و زندگی باشه، خیلی خوشش می اومد و می گفت مرد کاسب و کاریه. پدرم چون یه مرد قدیمی بود، طرز فکرش هم خیلی قدیمی بود. دوست نداشت که خواهرم زیاد نامزد بمونه. اصرار داشت که زودتر عروسی کنن و برن سر خونه و زندگیشون. به خاطر همین خیلی سریع وسایل خواهرم رو جور کرد و زودتر عروسی کردن. تو فامیل ما رسم داریم که حتما خانواده دختر از خانواده پسر شیربها میگیرن. خانواده پسرم همین رسم رو داشتن، فقط با این تفاوت که یه مقدار از اون مبلغ رو پیش خودشون نگه می داشتن برای بعد از عروسی که به اون مبلغ می گفتن تحکیسه‌ای. با اینکه یه مبلغ خیلی کم و بیارزشی رو نگه می داشتن که اصلا قابل چش نبود. مثلا اگه 1 میلیون کل مبلغ بود، 900 تومنش رو می دادن و 100 تومنش رو نگه می داشتن به عنوان تحکیسه‌ای. ولی همین مبلغ اندک باعث سوء تفاهم و بحث و جدل شد بین 2 تا خانواده. پدر من خیلی ناراحت شد. بهش برخورده بود که چرا باید این کار رو کرده باشن. به خاطر همین برای جبران کارشونم شده گفت من تلویزیون برای جهیزیه‌اش نمیدم. کلی وسیله برای خواهرم گرفت که یه جهیزیه کامل و چشمگیر بود، ولی تلویزیون بهش نداد. جهیزیه رو که بردن و چیدن، وقتی مادر شوهرش متوجه شد که جهیزیه خواهرم تلویزیون نداره، از همون اول عروسی دلخوری بین خواهرم با مادر شوهرش شروع شد. خواهرم طبقه بالای خونه مادرش زندگی میکرد. زمانی که همه چیز آماده شد و سفره عقل رو پهن کردن و خطبه عقل رو عاقد خوند، همون لحظه آینه سر سفره عقل ترک خورد. وقتی که آینه ترک خورد، حرف و حدیثا شروع شد. یه سری میگفتن این عقل شکوم نداره و یه سری میگفتن این حرف و خرافاته. هر طوری بود اون روزم گذشت و خواهرم و شوهرش رفتن سر خونه و زندگیشون. وقتی که رفتن و شروع به زندگی کردن، تازه اون زمان بود که خواهرم متوجه شد برعکس تصور همه ما، شوهرش اصلا اهل کسب و کار که نیست، هیچ، خیلی هم تنبله و اصلا به کارش اهمیت نمیده. هر موقع که دلش بخواد میره و هر موقع که نخواد نمیره. خرج و مخارجش هم با پدر شوهرش بود.
خواهر من ناراحت میشد و به شوهرش میگفت خب برو سر کار، این چه وضعیه که تا لنگ ظهر هر روز میگیری میخوابی؟ ولی شوهرش هم اصلا گوشش بدهکار نبود. یه مدت که با مادر شوهری زندگی میکردن، ناهار و شامم با اونا بودن. یه مدت هم مادر شوهرش وقتی که غذا درست میکرد و سهم اونا رو میآورد بالا، که خواهرم از این کارم خیلی ناراضی بود. خواهر من از شوهرش ناراحت شد که چرا بهش دروغ گفته و از اول انقدر خودشو کاری نشون داده بوده که حتی وقتی دنبالش میومد برن بیرون با لباس کار میومد. اونم ازش میگفت به دل نگیر. اون زمان خواهرم اول یه پسر به دنیا آورد، بعد از 2 سالم یه دختر. توی این مدت شوهرش همینطور تق و لق میرفت سر کار. اون زمان که خواهرم دخترش به دنیا اومد، دیگه منم نامزد کرده بودم. یه روز که رفتم خونشون سر بزنم، دیدم شوهرش از پایین اومد بالا و چند تا دونه سیب زمینی و پیاز با 2 تا نون دستشه داد دست خواهرم. اون روز خیلی از دستش ناراحت شدم. گفتم آخه این چه وضعیه؟ تو الان زنت تازه زایمان کرده و باید بهش برسی. این چیه که دستت گرفتی آوردی؟ آخه زن زاو با یه سیب زمینی تخم مرغ که نمیتونه هم خودشو تأمین کنه هم به بچت شیر بده. طوری بود که خواهرم هم دیگه یه جورایی عادت کرده بود. هر هفته میرفت پایین، از طبقه مادرش اینا چند تا دونه وسیله که نیاز داشتن رو میگرفت و خواهر منم باید تا آخر هفته با همون چند تا دونه وسیله ناهار و شام درست میکرد. امورات خودشون رو اینطوری میگذروندن. خلاصه من تو اون زمان عروسی کردم و رفتم سر زندگیم. چند ماه بعد از عروسیمم باردار شدم و پسرم به دنیا آمد. چند سال بعدم دوباره باردار شدم و دخترم به دنیا اومد. وقتی که سر دخترم 6 ماهه بودم، بچه‌های خواهرم هم دیگه بزرگتر شده بودن. دخترش که بچه دوم بود، کلاس اول بود. یه روز که من رفتم خونه مادرم اینا که بهشون سر بزنم، وقتی که رسیدم دیدم همشون ناراحت و عصبی مثل مرغ پرکنده دارن راه میرن. گفتم چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ اون موقع بود که گفتن خواهرت صبح از خونه رفته بیرون و هیچ کس ازش خبری نداره. شوهرش که فکر میکرده اومده خونه پدر و مادرم، چند ساعتی به هی زنگ نزده، ولی وقتی که دیده چند ساعتی گذشت و ازش خبری نیست، اومده بود خونه پدر و مادرم که دیده بود اونجام نیست. دیگه پدر و مادرم و دامادمون همگی دنبال خواهرم میگشتن. اول به نیروی انتظامی خبر دادیم که فایده ای نداشت. بعد عکسش رو روزنامه کردیم ولی خبری ازش نبود. فقط چند روز یک بار به شماره‌ای که داده بودیم زنگ می‌زدن که ما صاحب این عکس رو تو فلان شهر دیدیم. سری مادرم و برادرم راه می‌افتادن می‌رفتن دنبالش که بازم فایده ای نداشت. یه روز یه خانم تماس گرفته بود که تو شهر اصفهان ما خواهرتون رو دیدیم. باز مادرم و برادرم رفتن ولی اثری از آثارش نبود. دوباره بعد از چند روزی آقای زنگ زد که تو حرم امام رضا دیدمش، که دوباره مادرم و برادرم رفتن مشهد و 1 هفته تموم اونجا بودن و دنبال خواهرم میگشتن ولی خبری ازش نشد. یک روز گذشت. ما از خواهرم بی خبر بودیم. دیگه 10 ماه بود که هیچ کس ازش خبری نداشت. حالا این بیخبری همه جا پیچیده بود. هم محله مادرم اینا، هم محله مادر شوهرش، هم همه اقواممون با خبر شده بودن. مادرم که دید آبرومون در خطره، تصمیم گرفت که هر کی ازش سوال میکنه بگه که از دست شوهرش ناراحت بوده و یه حالت روانی پیدا کرده. حالا بیمارستان روانی بستریه. از اون طرفم همه اقوام شوهرش فهمیده بودن و آبروریزی شده بود. خلاصه بعد از 10 ماه چشم انتظاری، یه روز از طرف نیروی انتظامی با پدرم تماس گرفته بودن که همچین کسی رو تو شهر ایلام دیدیم. داداشم و مامانم رفتن ایلام.
پیداش کردن و آوردنش. زمانی که آوردنش هم پدرم هم برادرام که خیلی براشون آبروریزی شده بود تا خورد کتکی زدن. انقدر کتکی زدن که از حال رفت. بعدم بهش گفتن دیگه حقی نداری از خونه بیرون بری و تو خونم حتی اگر بخوای سرویس بری باید با مادرمون بری. شوهرشم با اینکه خیلی دوستش داشت گفت زنی که 10 ماه معلوم نبوده کجا و با کی بوده دیگه به درد من نمیخوره و نمیخوامش. وقتی که ازش میپرسیدیم این 10 ماه تو کجا بودی میگفت من تو تلگرام با آقای آشنا شدم که بعد از چند ماه که با هم صحبت میکردیم به هم علاقه‌مند شدیم. یه روز به هم گفت اگه تو بتونی از دست شوهرت فرار کنی و بیای ایلام من برات زندگی خوب و راحتی رو فراهم میکنم. خودمم عقدت میکنم. منم گول خوردم و رفتم. خلاصه شوهرش که گفت من دیگه این زن رو نمیخوام. خانواده شوهرش هم گفتن ما دیگه این عروس رو نمیخوایم. تو کل محل و فامیل پیچیده که عروسشون چند ماه از خونه فرار کرده و رفته با بچه های کوچیک که بچه هاشو خواب کرده بود و فرار کرده بود. ما دیگه این عروس رو تو خونمون راه نمیدیم. خواهر من حدود 10 سالی مجبور شد که تو خونه پدر و مادرم زندگی کنه. گهگاهی هم خواستگارایی براش می اومدن که قبول نمی کرد. از یکی از اقواممون شنیدم که مادر شوهرش گفته بود به خاطر کاری که با پسرم و نوه‌هام کرده رفتم یه دعایی براش گرفتم که تا وقتی موهاش مثل دندوناش سفید بشه هیچ کس سراغش نیاد. اگر از اخلاق خانواده‌ام بخوام بگم براتون پدر و مادرم آدمای قدیمی و تعصبی هستن. ما که بچه بودیم یادم میاد که پدرم ساعت 3 صبح بلند میشد. همه بچه ها رو از 7 ساله تا 20 ساله رو بیدار میکرد که تو سرما و گرما باید میرفتیم یکی یکی کنار حوض وضو میگرفتیم و به خط وای میسادیم به نماز خوندن. پدر من یه جورای اخلاق دیکتاتوری داشت ولی خدایی بیرحم نبود. ولی مادرم خیلی خودخواه و بیرحم بود. مثلا اگر بخوام براتون مثال بزنم اینکه وقتی که غذا درست میکرد هرچی بود قسمت خوب اون غذا رو برمی داشت برا خودش. برا بقیه یه مقدار خیلی کم از هرچی که مونده بود میکشید. هیچ کس هم حق نداشت بهش حرفی بزنه. یعنی جرأتشو نداشتیم. پدر من خیلی از اخلاقای مادرم بدش می اومد. همیشه با هم دعوا داشتن. مغازه پدرم چسبیده بود به خونمون که 2 تا در داشت که یکیش به خونه راه داشت و یکیش به مغازه. مادر من تا ظهر میرفت دم مغازه وای میستاد تا پدرم بره جنس بخره و بیاره. وقتی که پدرم می اومد مغازه مادرم برمیگشت خونه. من اون زمان شیفت ظهر میرفتم مدرسه. هر روز میرفتم. تازه وقتی که من میخواستم برم مدرسه مادرم میومد خونه برا غذا درست کردن. هیچ روزی من نهار نداشتم. حتی به فکر من نبود که از روز قبل یکم غذا برام نگه داره. من باید هر روز گرسنه میرفتم. از مغازه پدرم هم حقی نداشتم چیزی بردارم. گاهی اوقات وقتی تو مغازه بودم یک کیکایی اون زمان اومده بود که لیلی پوت بود ولی من مزه‌شو اصلا نچشیده بودم. فقط گهگاهی وقتی مشتری‌ها تو مغازه در پاکتش رو باز می‌کردن از بوی عطرش دلم ضعف می‌رفت. من چون سن و سالی نداشتم و دختر شیطونی بودم یه موقع‌ها که می‌رفتم تو مغازه هرچی که دلم می‌خواست رو برمی‌داشتم یکم از سر پاکتش رو پاره می‌کردم و بعدم می‌گفتم اینو دیگه نمی‌تونید بفروشید. اینو من می‌برم مدرسه. یه موقع هم پدرم میوه می آورد ولی اگه میوه برمی داشتم چیزی نمی گفت. تو تمام این سالها حسرت به دل مونده بودم که مادرم یه لقمه برام بگیره که ببرم مدرسه. همیشه کیفم خالی بود. با اینکه پدرم وضع مالی خوبی داشت و تو محل سرشناس بود هیچ وقت خوراکی نداشتم. هیچ کسم باورش نمیشد که من دختر حاجی هر روز باید گرسنه و با کیف خالی برم.
یادم یه دوستی داشتم به اسم حنانه. هر روز جلو را میرفتم دم در خونشون دنبالش که با هم بریم مدرسه. وقتی که میرفتم میدیدم هر موقع که میرم دنبالش ناهارش آماده است و داره ناهار میخوره. انقدر حسرت حنانه رو میخوردم که پیش خودم میگفتم چه مادر خوبی داره، چقدر به فکرشه، نمیذاره گرسنه بره مدرسه و هر روز غذاش آماده است. انقدر با حسرت و گرسنگی چشم به بشقاب حنانه میدوختم که مادرش متوجه میشده یه بشقابم برا من میکشید و میگفت بیا بیا عزیزم، تو هم یه بشقاب بخور که گرسنه نری. خدا خیرش بده، چقدر این زن مهربون بود، چقدر به هم رسیدگی میکرد که الان بعد از سالها که گذشته یادمه. این که میگن تو دنیا یه خوبی میمونه یه بدی، همینه. هر موقع که یاد اون روزا میافتم هنوزم دعاش میکنم که تو اون چند سالی که با حنانه هم کلاسی بودم چه روزای خوبی رو برام رقم زد. پدر من اون سالها ایران خودرو ثبت نام میکرد. ماشین صفر میگرفت، بعد میفروخت و کلی سود براش میمون. وضع مالیمون خیلی خوب شده بود. انقدر به من خوراکی نمیدادن که هر وقت لباس پدرم دم دستم بود میرفتم یواشکی سر لباساش. پدر من همیشه هرچی در مغازه میفروخت رو آخر شب میذاشت تو جیبش و همیشه جیباش پر پول بود. منم میرفتم یواشکی دست میکردم تو جیبش و هرچی دستم میومد رو بر میداشتم، چون خودشون اصلا به هم پول نمیدادن. اون زمان همه سوپریا شیرای پاکتی می آوردن. بابای منم وقتی که میرفت برا فروش می آورد 10-15 تاش رو می آورد خونه. هر موقع که می آورد من خواب بودم. می اومد از خواب بیدارم می کرد که پاشو دختر، دوباره شیر آوردم، باید ماست ببندی. منم بلند می شدم، شیرا رو می ریختم توی قابلمه بزرگ، می زاشتم روی گاز. وقتی که درست می شد وای می سادم تا سرد بشه، بعد مایه می زدم و می ریختم تو سطرهای بزرگی که برام ماست بستن داشتیم. امان از روزی که این شیرا ته می گرفت. هم مادرم هم پدرم کلی دعوام می کردن. منم از ترسم همیشه از جلوی گاز تکون نمی خوردم تا شیرا بسته بشه و مایه بزنم. همسایه هامون از ماستایی که درست می کردم خورده بودن و خیلی دوست داشتن، ولی پدرم چون مایه کم می زد ماستاش شلو آبکی بود. من چون مایه زیاد می زدم ماستامو همه دوست داشتن. هر موقع می اومدن که ماست بخرن به پدرم می گفتن اگه ماستا رو مونا درست کرده ما می خاییم. تمام کارای خونه با من بود. با اینکه هر روز من بدون ناهار می رفتم مدرسه، ولی وقتی که برمیگشتم مادرم غذا پخته بود و خودشون خورده بودن و تمام ظرفای کثیف تو آشپزخونه بود و آشپزخونه ترکیده بود. وقتی که می اومدم یا مادرم مغازه بود یا خواب بود. منم باید تمام ظرفا رو می شستم. آشپزخونه رو مرتب می کردم. تازه می رفتم دنبال درسم. داداش اولیمو خیلی دوست داشتم. هرچی که می گفت بدون چون و چرا قبول می کردم. یه روز گفت تو حرفی نزن، من سفارش تو به بابا و مامان می کنم. ولی فایده ای نداشت. ولی برای خودش هرچی می گفت پدر و مادرم سریع آماده می کردن. یه روز به پدرم گفت من یه نیسان می خوام. پدرم هم یه نیسان براش خرید که بره باهاش کار کنه، ولی برادرم باهاش کار نمی کرد. چند وقت بعد گفت من سمن می خوام که باهاش کار کنم. باز پدرم نیسان و فروخت و یه سمند صفر براش خرید تا باهاش کار کنه که اونم دست و پا شکسته گاهی کار میکرد و گاهی نمیکرد. چند وقتی که گذشت پدر و مادرم براش یه دختر رو در نظر گرفتن که ازدواج کنه. داداشم هم قبول کرد و ازدواج کرد. بعد از ازدواجش پدر زنش که مرد زرنگی بود زیر پاش نشست که به پدرت بگو برات یه گاوداری بزنه. گاوداری خیلی سود داره. وقتی برادرم اومد و با پدرم صحبت کرد که شنیدم گاوداری خیلی سود داره، پدر منم که همیشه منتظر بود که بفهمه
کجا و چی بخره که برای سود بیشتری داشته باشه، سمند و فروخت و رفتن خارج از شهر یه گاوداری زدن. گاوداریشون خیلی زود گرفت. 12 تا گاو شیرده خریدن به امید این که برادرم کاسب بشه. دیگه کار پدر من شده بود، باید مدام میرفت از نون خشکیا نون خوش میخرید. کار منم چندین برابر شده بود، هم درس و مشقم بود، هم کارای خونه. دیگه اینم بهش اضافه شده بود. هر روز پدرم کلی نون خوش می آورد میریخت تو حیاط خونه و من باید همه رو خورد میکردم و میریختم تو گونی و بسته بندی میکردم که پدرم بیاد و ببره گاوداری. پدرم هم که ماشینشو فروخته بود و گذاشته بود روی گاوداری، یه موتور قراضه خریده بود که گونیا رو با طناب میبست به همون موتور رو میبرد. برادرم هم که خودش این کار رو شروع کرده بود، فقط هر روز میرفت یه سری میزد و برمیگشت. تمام کار اون گاوداری با من و پدرم بود. کم کم و به مرور زمان هر وقت پدرم میرفت اونجا، هر چند روز یک بار میگفتن یکی از گاوها مرده. وقتی پدرم دلیلش رو میپرسید، یا میگفتن مریض شده، یا میگفتن تو نون خشکایی که آوردی سوزن بوده، این هم سوزن خورده که رفته تو معده‌اش گیر کرده و مرده. دیگه ما نمیدونیم چه اتفاقی میافتاده یا چه بلایی سر گاوا می اومده، یا میفروختن یا هر کاری میکردن که گاوا روز به روز کم و کمتر شدن که آخرش هم پدرزن برادرم رفت از پدرم شکایت کرد و پدرم رو دادگاهی کرد. سر ضمانت هایی که کرده بود، چکایی که براشون داده بود، خلاصه اون گاوداری با 1000 امید و آرزو که زده بودن سود نکرد و همه چیز به هم خورد. همون سرمایه اولیه خودشون هم از دست رفت. بعد از اون برادرم گفت من یه ماشین 10 تن میخوام. پدرم رفت با کلی قرض و وام براش 10 تن خرید. یه مدت دستش بود. گفت خاور میخوام. هرچی هم که میگفت میخوام، پدرم همینطور وایساده بود که ببینه پسرش چی میخواد که براش تهیه کنه. برادرم هم اصلا اهل کار و کاسبی نبود. از اولشم هرچی پدرم باهاش صحبت کرد که بیاد دم مغازه و با خودش کار کنه، به حرف پدرم اهمیت نمیداد. البته برادرای دیگم هم هیچ کدوم نیومدن کمک پدرم دم مغازه. از زندگی خودم که براتون بگم، 16 سالم بود، 3 دبیرستان بودم که دیدم من درس خون نیستم. امتحان خردادو که دادم چند تا تجدید آوردم. به خاطر همین درسم رو رها کردم. یکی از پسر خاله ها منو دوست داشت. خالم هم دوست داشت که منو بگیره برا پسرش، ولی مادر من دوست نداشت با اقوامش وصلت کنه و قبول نکرد. من خیلی خواستگار داشتم. نمیخوام از خودم تعریف کنم، ولی قد بلندی دارم و موهام روشنه. پوستم هم سفیده. به خاطر همین خواستگار زیاد داشتم. ولی پدرم که تعصبات خودشو داشت، میگفت مرد باید کاری باشه. به هر کسی که میومد اول سوال میکرد که چه کار است، جنم کار داره یا نه. یه سریاشون که خودم دوست نداشتم و قبول نمیکردم، یه سریاشون هم پدرم. اون زمان تازه کلاسای کامپیوتر اومده بود که یه روز به مادرم گفتم دلم میخواد برم کلاس کامپیوتر ثبت نام کنم. اونم قبول کرد. رفتم کلاس کامپیوتر ثبت نام کردم و دیگه یه مدت گذشت تا کلاسا رو رفتم و یه روز یکی از اقوام دور مادرم که تو کوچه مادر بزرگم زندگی میکردن داشت از تو کوچه میرفت که منو دید. این خانم که الان مادر شوهر فعلی من هستن به همسایه ها گفته بود که با مادر بزرگش صحبت کنید که من اجازه دارم برم یا نه. البته خودشم با مادر بزرگم رفت و آمد داشت و صمیمی بود. یه خانم خیلی مهربون و دست و دلباز. اون زمان به مادر بزرگم گفته بود که من تا به حال این نوهی تو رو ندیده بودم و نمیدونستم چنین نوهی داری. من اینو برا پسرم میخوام. مادر شوهر من 5 تا پسر داشت. پسرای اولش
از هر کدوم 1 سال با هم تفاوت سنی داشتن. یادمه که مادر بزرگم اومد و به مادرم گفت این خانم میخواد بیاد خواستگاری. مادرم هم قبول کرد. یه روز که مادر شوهرم برای خواستگاری اومد خونه ما، 2 پسراشو با خودش آورده بود. میگفت که هر کدومو خودتون پسند کردین بگین که دامادتون بشه. وقتی که اومدن من پسر دومشون رو پسندیدم، چون پسر اولشون تیپش خیلی جدی بود و سنش هم بالا بود. اصلا به دلم ننشست. وقتی که رفتن به مادرم گفتم من پسر دومشون رو پسندیدم. مادر شوهرم برای پسر اولش خیلی بازارگرمی میکرد. میگفت به خدا پسر اولم خیلی پسر خوبیه. اتفاقا خیلی مظلومتر و ساکتتر از دومیه. راستش من دلم میخواد چون بزرگتره اول اون زن بگیره. به دخترتون بگید که خیلی پسر خوب و مهربونیه. انقدر زرنگه که همه کار و بار زندگی ما دست اینه. اون موقع کار خونه موزاییک سازی داشتن. مادر من به مادر شوهرم برگشته بود گفته بود شما یه کاری کنید، یه بار دیگه بیاین، ولی این بار پسر اولتون رو بفرستین آرایشگاه که یکم به خودش برسه و یه لباس خوب بپوشه، بلکه دختر من بپسندتش. این شد که 2 شب بعد دوباره اومدن برای خواستگاری. پوشیده بود. اون شب پسر اول رفته بود. به دلم نشست و قبول کردم که با هم ازدواج کنیم. بابام 2 بار رفته بود مکه. سری اول یه جفت گوشواره برام آورده بود. سری دوم یه علنگوبایی پلاک و زنجیر برام آورد. اینا رو اون زمان که می اومدن خواستگاری من همراه هم می کردم و مادر شوهرم دیده بود. وقتی که نامزد کردیم تو اون چند ماهی که من می رفتم خونشون و می اومدم، یه روز مادرم گفت این طلاها رو بده، باید در بیاری. به ما نمیرسه که به تو طلا بدیم. شوهرت باید برات طلا بخره. اون روز طلاهایی که برای خودم بود و پدرم برای سوغاتی برام آورده بود و مادرم ازم گرفت. منم دختر شهر و شیطونی بودم، ولی در حدی نبودم که رو حرف مادرم حرفی بزنم. اون روز خیلی ناراحت شدم، ولی دلم نیومد حرفی بزنم. دلم هم نمیومد طلاها رو بدم. یادگاری پدرم بود، ولی دیدم چاره‌ای ندارم. اونا رو دادم. این دادن طلاها به مادرم باعث سرشکستگی من جلو خانواده شوهرم شد که چند باری که میرفتم مادر شوهرم میگفت دختر علنگوت کو؟ گوشوارت کو؟ پلاک و زنجیرتو چی کار کردی؟ که منم دیدم چاره‌ای ندارم، گفتم مادرم ازم گرفت. خانواده شوهرم ناراحت شده بودن و بهشون برخورده بود. البته درستم میگفتن. به مادرم میگفتن یعنی ارزش طلاها بیشتر از ارزش دخترته که خودشو دادی ولی طلاها رو ازش گرفتی؟ از طلاهایی که گذشت نوبت جهیزی هم شد. یادم نیست چقدر شیربها قرار شد که بگیرم. با اینکه خودم راضی به شیربها گرفتن نبودم، ولی مادرم شیربها رو ازشون گرفت. من باید میرفتم طبقه بالای خونه مادرم شوهرم اینا زندگی میکردم. قبل از ازدواج ما اون اتاق بالای ساختمونشونو برا پسرها آماده کرده بودن که تعدادشون زیاده برن اونجا که راحت باشن. از زمانی که ما ازدواج کردیم اون طبقه رو دادن به ما. خونه مادر شوهرم بزرگ بود. من به مادرم میگفتم اینجا بزرگه مامان، هرچی میخوای جهیزیه بدی یا ندی من نمیدونم، ولی فرش به هم زیاد بده که کف ساختمون رو برسه فرش کنم. ولی مادرم میگفت یا یه فرش خوب برات میگیرم یا 2 فرش ماشینی. منم که عقلم نمیرسید. وقتی که دیدم میگه 2 پیش خودم گفتم خب اگه 2 باشه قسمت بزرگتری از ساختمون رو میتونیم فرش کنیم. مادرم هم رفت 2 فرش نازک خیلی درجه پایین ارزون قیمت برام گرفت. ما مجبور شدیم همون فرشای قدیمی مادر شوهرم که از قبل پهن بود رو نگه داریم. بقیه جهیزی هم 3 تشک و 2 پتو و 5 بالش بود که بهش میگفتم اگه یه پتو بیشتر بهم بدی چون دوشکام 3
جنس پتو و دوشکم جور میشه. ولی قبول نمیکرد و میگفت ناراحتی؟ 2 تا دوشکا رو ببر و یکیشو بذار تا پا پتوهات اندازه بشه. در صورتی که ما چند تا پتوی گلبافت 2 نفره داشتیم که اصلا از تو سایت در نیاورده بود و اصلا لازمشون نداشت. دیگه همینطور که ما مشغول جمع و جور کردن جهیزیه بودیم، مادر بزرگم، مادر پدرم که چند سالی بود زمینگیر شده بود و حال خوبی نداشت، حالش بدتر شده بود. عموم یه روز اومد خونمون و به پدرم گفت که مادر حالش خوب نیست. اگر که میخواهید عروسی بگیرید زودتر بگیرید که یه وقت اتفاقی نیفته که عروسی منا 1 سال عقب بیفته. وقتی که این عموم اومد و این حرفو زد دیگه مادرم هل بقیه وسایلمو گرفت. کلی وسیله هنوز باید میگرفتیم. وسایل آشپزخونم هنوز آماده نبود. هنوز جهیزیم نیمه کاره بود. ولی دیگه گفتن زمان نداریم و سریع هر کاری میخواهید بکنید جمع و جور کنید تا اتفاقی نیفته و عروسیتون عقب بیفته. چند روز که گذشت پدرم 2 تا وانت گرفت و وقتی که داشتن جهیزیه رو میچیدن تو وانت که ببرن، من که دیدم کلی از جهیزیه هم مونده، پتوهام هم کمه، رفتم بدون اینکه به مادرم حرفی بزنم یکی از اون پتوهای گلبافتی که تو خونه داشتیم رو یواشکی گذاشتم لابلای تشک‌ها. بعدم فرستادم رفت. اینقدر عجله جهیزیه رو آماده کردیم که نرسیده بودیم سر تشک‌هامو بدوزیم که وقتی که بردیم عمه شوهرم رفت چند تا بسته سنجاق گرفت و سر تشک‌ها رو سنجاق زدن. روز عروسیم صبح رفتم آرایشگاه که شبم برنامه داشتیم. وقتی که تو آرایشگاه بودم خبر رسیده بود که مادر بزرگ فوت کرده. البته به من چیزی نگفتن ولی همه میدونستن که مادر بزرگم فوت کرده. من که آماده شدم و اومدم سر سفره عقد خونه مادر شوهرم، خانواده من یه لحظه اومدن در حد 10 دقیقه چند تا عکس و فیلم گرفتن و خیلی سریع رفتن. من که نمیدونستم چه اتفاقی افتاده خیلی ناراحت شده بودم که چرا بیشتر نموندم. هر طوری بود اون شب تموم شد. خدا رو شکر میکنم که خانواده شوهرم خیلی آدمای خوبی هستن. انقدر به من محبت و رسیدگی میکنن که مادر خودم تو اون 16-17 سال که تو خونهشون بودم به هم رسیدگی نکرده بود. من زندگیمو تو خونه مادر شوهرم شروع کردم و بعد از 1 سال باردار شدم. 9 ماه بعد پسرم به دنیا اومد. خوب همه رسم دارن که اوایل زایمان مادر دختر میاد و بهش رسیدگی میکنه، ولی مادر من نمی اومد. هر روز بهونه مغازه رو داشت. میگفت از 7 صبح تا غروب دم مغازه اسیرم. هر روز صبح میرفت مغازه و 7 غروب میومد یه سری به من میزد و یه چایی دم میکرد و برمیگشت. میگفتم آخه مادر من چرا نمیای به من رسیدگی کنی؟ ولی جوابی نمیداد. مادر شوهر من با وجود اینکه پاهاش درد میکرد هر روز صبح، ناهار و شام، حتی کاچی برام آماده میکرد و از صبح تا شب میومد و به من رسیدگی میکرد. منم کلی ازش تشکر میکردم. ولی وقتی که تشکر میکردم میگفت دختر آخه این حرفا چیه؟ خب تو برام نوه آوردی. حالا نمیخواد ناراحت مادرت باشی. شاید واقعا نمیتونه بیاد کارای تو رو انجام بده. ولی بعد از بچه اولم چند سال بعد که بچه دومم به دنیا آوردم همینطوری بود و اصلا به من اهمیت نمیداد. سر پسر سومم که دیگه خیلی از دستش ناراحت و دلگیر شده بودم و کینه اون 2 شکم رو هم داشتم، یه روز یه دعوای حسابی باهاش کردم. گفتم اصلا وقتی زایمان کردم دلم نمیخواد بیایی. این نیم ساعت یه روبم که مصلحتی میایی برا حرف مردم نمیخوام بیایی. من 10 سال با خوبی و خوشی تو خونه مادر شوهرم زندگی کردم. مادر شوهرم هم همه جوره به هم محبت میکرد. بعد از 10 سال با اینکه اصلا دلم نمی اومد ولی خب چون تعدادمون زیاد شده بود و بچه ها اتاق جداگانه میخواستن رفتیم خونه گرفتیم و جدا شدیم.
چند وقتی که گذشت، یعنی حدود 5 سال پیش، پدرم فوت کرد. پدر من مال و املاک زیادی داره. یه دوستی داره که آقایی هستن که روحانی هستن. خیلی مرد شریف و معتقدیه. از دوران بچگیم یادم می اومد مغازه پدرم و ساعتها با پدرم با هم درد و دل می کردن. حتی اون آقا بعد از فوت پدرم تعریف می کرد که چقدر پدرتون تا همین اواخرم ناراحت کاری بود که دخترش کرده بود. با وجود 2 بچه خونه و زندگیشو رها کرده بود و فرار کرده بود. البته اینم بگم که من یه دوستی دارم که همسایه خونه مادر شوهر خواهرمه. چند باری تا حالا وقتی که از بچه‌های خواهرم میپرسم که شما میبینیدشون یا نه، برام تعریف میکنه که دامادتون بعد از جدایی از خواهرت، چون 2 بچه کوچیک داشت، سریع ازدواج کرد. این خانومی که باهاش ازدواج کرد به قدر این 2 بچه رو دوست داره و بهشون محبت میکنه که همه همسایه ها میگن اگر این 2 طفل معصوم بدون مادر بزرگ شدن، ولی واقعا این زن پدر از این مادر بیشتر به این بچه ها خدمت میکنه. البته وقتی که با دامادمون ازدواج کردن، خودشون 2 بچه هم به دنیا آوردن، ولی بین بچه های خواهرم با بچه های خودشون هیچ فرقی قائل نمی شده. خلاصه داشتم جریان پدرم و با دوستش رو براتون می گفتم. پدر من چند تا وصیت نوشته بود که در حضور همون دوستش بود. وقتی که پدرم فوت شد، ما که نمیدونستیم برای خاکسپاری باید کجا رو در نظر بگیریم، با اون آقا تماس گرفتیم و جریان رو بهش گفتیم. اون آقا گفتن راستش من یادم نیست که جایی رو قید کرده باشن برای خاکسپاری. فقط یادمه که گفتن سهم دخترها و پسرها طبق شؤونات اسلامی داده بشه و بقیه مطالب رو فراموش کردم. ولی وصیت‌نامه رو دادن به مادرتون که داخل گاو صندوق منزل نگهداری کنه. اون وصیت‌نامه دست من نیست و دست مادرتونه. ما رفتیم پیش مادرمون که ببینیم پدرمون چی وصیت کرده. مادرم رفت از داخل گاو صندوق وصیت‌نامه رو آورد، ولی با اینکه هم همه دخترها بودن و هم داماد بزرگمون اونجا بود، مادرم مستقیم رفت و وصیت‌نامه رو داد دست عروس کوچیکمون که بخونه. اونم وصیت‌نامه رو خوند و ما پدرمون رو دفن کردیم. از این کار مادرم داماد بزرگمون خیلی ناراحت شده بود. یه جورایی بهش برخورده بود. من که متوجه ناراحتی دامادمون شدم، رفتم به مادرم گفتم آخه مادر من، اون روز هم دخترها بودن هم داماد بزرگت بود. باید وصیت‌نامه رو میدادی دست یه دختر غریبه که تازه به خانواده ما اضافه شده. ولی مادر من کلاً هیچ اشتباهی رو گردن نمیگرفت. اون روزم چیزی نگفت و هر طوری بود ما تحمل کردیم تا 40 پدرم تموم شد. یه روز قرار شد همه بریم خونه پدرم که وصیت‌نامه رو باز کنیم که ببینیم پدرم چی نوشته. اون شب ما همگی رفتیم خونه مادرم. هم دخترها، هم پسرها، هم عموی بزرگمون، همگی رفتیم خونه پدرم. چند دقیقه‌ای که نشستیم، دامادمون به مادرم گفت وصیت‌نامه رو بیارید. مادرم یکم مکث کرد. یکم دور و برش رو نگاه کرد. گفت وصیت‌نامه دست من نیست. وقتی که گفت وصیت‌نامه دست من نیست، همون لحظه برادر کوچیکم با خانمش که عروسی کرده بودن و طبقه بالای خونه پدرم زندگی میکردن، با سر و صدا اومدن پایین و گفتن دستبند زن برادرم تا بعد از ظهر کنار تاقچه بوده ولی الان نیست. با سر و صدا و قشقلقی که راه انداختن یه جورایی مجلسمون به هم خورد. عموم گفت اینطوری نمیشه. امشب دیگه وقت باز کردن وصیت‌نامه نیست. حتی اگرم پیدا بشه امشب دیگه فایده‌ای نداره. بعد قرار شد شب بعد دوباره همه بریم خونه پدرم و وصیت‌نامه جلوی همه خونده بشه. شب بعد دوباره همه جمع شدیم که مادرم رفت 2 وصیت‌نامه آورد
که تاریخ اون وصیت‌نامه ها یکیش برای سال 60 بود و یکیش برای سال 70 که دیگه اون وصیت‌نامه ها ارزشی نداشت. ما قبلا از آقای روحانی پرسیده بودیم که آخرین وصیت‌نامه پدرمون برای چه سالیه. آقای روحانی گفته بود آخرین وصیت‌نامه رو پدرتون همون اوایل کرونا نوشت که میگفت اگه کرونا گرفتم و از بین رفتم تکلیف اموالم معلوم باشه. به خاطر همین ما میدونستیم که این دوتا وصیت‌نامه هیچ کدوم ارزشی نداره و اون وصیت‌نامه اصلی پدرمون نیست. اون شب هرچی گفتیم مادرم زیر بار نرفت. ما به ناچار هر کدوم به خونه هامون برگشتیم. ولی از اون شب به بعد درگیری من با مادرم شروع شد. انقدر من و مادرم با هم بحث و دعوا داشتیم که تا سال پدرم طول کشید. سال پدرم تموم شد که یه روز بهش گفتم ما باید به وصیت پدرمون عمل کنیم. 2 سال پدر ما زمینگیر بوده، شاید نماز و روزه‌ای بخواد. بذار ببینیم چی نوشته که دینشو ادا کنیم. ولی مگه مادرم زیر بار میرفت؟ هر موقع میگفتم فقط در جوابم میگفت هیچ وصیت‌نامه‌ای دست من نیست. من که دیدم مادرم هیچ مدل راضی نمیشه که وصیت‌نامه رو کنه، یه روز به خواهرام گفتم من دیگه تو این 1 سال و نیم هر طوری که تونستم باهاش حرف زدم که قانعش کنم، ولی حالا که زیر بار نمیره میخوام برم ازش شکایت کنم. هر کسی که با من میاد بیاد. به خواهرام گفتم ما دخترها هر طوری شده باید حقمون رو بگیریم، چون برادرها یه جورایی یه چیزایی گرفته بودن. 2 تا برادرام تو یکی از خونه های پدرم زندگی میکردن. برادر کوچیکمونم که رفته بود طبقه بالای خونهشون. الان فقط ما دخترها بودیم که ضرر کرده بودیم. پدرمون کل زمین و ملک داشت که هم تو روستای پدریش بود هم تو شهری که زندگی می کردیم. الان کلی اموال بود که همینطور برا خودشون داشتن برمی داشتن و به ما دخترها اهمیتی نمی دادن و حق و حقوقی به همون نمی دادن. من چند روزی دوندگی کردم. وکیل گرفتم. با بقیه خواهرها و برادرام صحبت کردم که دارم وکیل می گیرم. وکیل به من گفته باید 100 میلیون بدی تا من کارتون رو درست کنم. بهشون گفتم بیاین این 100 میلیون رو سهم کنیم و هر کی به اندازه خودش پول وکیل رو بده. ولی خواهر و برادرام که فکر میکردن شاید که این پولم از دستشون بره و وکیل نتونه به جایی برسه، گفتن ما الان نداریم، تو فعلا بده بعد باهات حساب میکنیم. منم روز بعد رفتم پیش وکیل و 100 میلیون رو دادم. ولی چند وقتی که گذشت وکیلم هیچ کاری برامون نکرد. اون زمان که من پی وکیل بودم متوجه شدم که مادرم و برادر کوچیکم رفتن تمام خونه هایی که سند داره رو برگردوندن به قولنامه. این کارشون به این شکله که اگر خونه ها سنددار رو برگردونن به قولنامه یه جورایی تو سر ملک میخوره و دیگه به این زودی ها فروش نمیره. باید کلی دوندگی کنی، شاهد پیدا کنی که ببینی چه کسی قولنامه کرده و از اهالی اون محل امضا جمع کنی. الان که 2-3 سال از فوت پدر من میگذره، مادر و برادرام دارن زمینا و ملکای پدرمون رو یکی یکی بالا میکشن. این در صورتیه که ما خواهرها هممون به ارث پدرمون احتیاج داریم. الان خود من مستاجرم. البته نمیخوام بگم وضع مالیم بده. ما خونه داشتیم ولی چون شوهرم برای کارش سرمایه نداشت مجبور شدیم خونمون رو بفروشیم و سرمایه کنیم که شوهرم کار کنه. من که میبینم خودم نیاز دارم به این ارثم و این ارث حق منه دلم میسوزه. میگم خب هر کسی باید به حق و حقوقش برسه. الان که سرگذشتم و براتون تعریف میکنم 1 سالی میشه که من نه مادرم رو دیدم نه حتی باهاش حرف زدم. فکر میکنم که اینطوری خودشم راحت تره و از خداشه که با من روبرو نشه.
قصه ای که براتون فرستادم از سرگذشتم اینه که خواستم که همه بدونن هیچ کس غمخوار آدم نیست. حتی گاهی مادر آدم که میگن خدای روی زمین مادره هیچ محبتی نداره و مادر ما اینطور به من و خواهرام نارو زد. ولی همیشه خدا رو شکر میکنم که همسرم مرد خیلی خوبیه و با گذشت و مهربونه که داره برا من و بچه ها تلاش میکنه. من در حال حاضر 35 سالمه و انقدر تو زندگیم سختی کشیدم که دلم نمیخواد کسی سختی هایی که من کشیدم رو بکشه. به خاطر همین ترجیح دادم که سرگذشتم رو تعریف کنم که شاید حتی یک خانواده‌ام که شده از سرگذشت من تجربه بگیرن. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.